खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियां, होती ना आसान रब्बा याद भुलानियां। हो हारा दिल सजना वे, हारा दिल सजना वे, ओ सजना वे। چرا هنوز نرفتی خونه؟ حتما آب دو سمی دلشون برا تنگ شده. تو به خاطر من اینجا موندی و من حس خوبی ندارم. من فعلا خوبم. اگه بخوای میتونی بری. میدونم که حالت خوبه، اینم میدونم که تو به من احتیاجی نداری، ولی این دلمو چی کار کنم؟ میخواد اینجا بمونه کنار تو. مومنه حتما دلت واسم میسوزه. روحم محض رضای خدا. نمیخوای این حرفا رو تموم کنی مگه نه؟ با اینجور حرفا هم به من توهین میکنی هم به رابطمون. تو با خودت چی فکر میکنی؟ که اگه توی این تصادف خدایی نکرده اتفاقی برات میافتاد من ولت میکردم و میرفتم؟ تو چی میخوای؟ ولت کنم و برم؟ باشه من میرم، ولی اینو یادت باشه اگه من برم دیگه هیچ وقت منو نمیبینی، همیشه تو حسرتم میمونی. عزیزم این دعوا کردن مثل زنای ظالمو تو از کی یاد گرفتی؟ یه چیزی، این که قیافه اخمونت انقدر دوست داشتنی باشه من فکرشم نمی کردم. روحام تو چی فکر کردی؟ رابطه بین ما انقدر ضعیفه که اگه یه ذره آسیب ببینه از بین میره؟ من که فکر میکنم الان دیگه خیلی خوب شدی. دختر اینا چیه دیگه؟ داری کجا میری فسه؟ دختر دوست داشتنیتون منو از این خونه بیرونم کرد. منم هیچ علاقه‌ای ندارم اینجا بمونم. این یعنی چی؟ اون کیه که بخواد تو رو از این خونه بیرون کنه؟ تو چرا نمیخوای اینجا بمونی؟ فزه من دارم ازت سوال میکنم، جواب بده. ببین عزیزم، من این روزا خیلی آشفتم، تو بیشتر از این اذیتم نکن. شما دوتا چرا این بچه ها همش با هم دعوا میکنین؟ بریم من با عروج صحبت میکنم ببینم چی شده. اما لطفاً لازم نیست شما با عروج حرف بزنین. همینجوریش هم خیلی وقتم تو این خونه هدر رفته، اونم به خاطر شما. به خاطر شما چه اتفاقایی که برای من نیفتاد و بهونه های دخترتونم که دیگه اصلاً برام هیچ فرقی نمیکنه. اما ممکنه که واسه داداش جبار فرق داشته باشه، چون وقتی عروج بهم سیلی زد میتونین چی شد؟ اون لحظه داداش جبارم پشت خط بود. چی گفتی؟ اون به تو سیلی زده؟ دیوونه که نشده؟ الان میرم ازش سوال میپرسم. همه خواهش میکنم بس کنین دیگه، حرفاتون هیچ تأثیری به حال من و این خونه نداره. میخوام آخرین حرفمو بهتون بگم. میدونید بزرگترین مشکل این خونه چیه؟ شما. به خاطر شماست که کسی نمیتونه تو این خونه نفس راحت بکشه، چون شما همیشه تصمیمات خودتون رو به بقیه تحمیل میکنین. اگه شما خودتون رو درست کنین همه دیگه تمام مشکلات این خونه حل میشه. تا اومدن جبار هیچ جایی نمیری، شنیدی؟ من به خاطر داداش جبار نیومدم تو این خونه، به خاطر خودم اومده بودم مگه نه؟ اون
اون دلیلی که به خاطرش اومدم دیگه وجود نداره. بهتر من از اینجا برم. تو چی میخوای بگی؟ واضح حرفتو بزن. روحام اون آدم نیستم. روحام دیگه اون آدمی نیست که به خاطر عشقش من تو این خونه اومدم. اون عوض شده. خب منم از اون دخترایی نیستم که بتونم هی سازش کنم و افسار زندگی خودم و دست هر کسی بدم. به نظرم رفتن من به نفع هممونه. خانم جان چتون شده؟ فکر کنم حالتون خوب نیست. بیاین اینجا. اوروش خانم بیاین ببینین خانم جان چشون شده. مامان چی شده؟ زود برو واسه مامان آب. چشم خانم. بشینین اینجا. مامان حالتون خوب نیست. زود باش آب بیار. من به دکتر زنگ میزنم. انگار حالتون اصلا خوب نیست. حالم خوبه. اگه تو اون رو هم بزنی که حالم خوب بمونه. تو چی کار کردی؟ به فزه سیلی زدی؟ خیلی لازم بود. اون برادرزاده بی ادب تو ادب کردم. اگه بیشتر از اونم مزخرف میگفت در جا میکشتمش. خدا رو شکر کنین عروستون نشد و نیومد تو این خونه، وگرنه اول از همه شما رو مینداخت بیرون. اصلا میدونین به هممون میگه روانی و دیوونه. دیگه چه فرقی میکنه که اون چی بگه؟ حداقل تو و جبار اصلا نباید تو زندگیتون دچار مشکل بشین. دخترم تو فراموش کردی انگار اون خواهرشه. برای من که هیچ فرقی نداره. شما منو جبار رو بیخیال شین. لطفاً مامان به فکر خودتون باشین. اون آدمی که واسه عیادت روحام از دبی به کراچی نیومد، من دیگه ازش هیچ انتظاری ندارم. اوروج، روحام مگه کم دردسر درست کرده که حالا تو یکی دیگه درست میکنی؟ مامان لطفاً شما الان نباید نگران فزه اون داداشش باشین. لطفاً فقط به فکر روحام باشین. شما دلتون نمیخواد اون زودتر برگرده خونه؟ به فکر خوشحالی اون باشین دیگه مامان. فعلا موضوع من بسته است. بذارین بسته هم بمونه. بخورین. من آب نمیخورم. مامان اگه اجازه بدین من میخوام با مومنه برم خونشون. میخوام لطفایی که کردن و تا حدی جبران کنم. بعدش میام خونه و تا ابد پیش خودتون میمونم. من به عابده قول داده بودم که توی عروسیش نمیذارم نداشتن داداش بزرگو حس کنه. پس واسه همینم. اما اینطوری هم میشه بی که خیال آقا عرفان، اون چیزی که شما فکر میکنیم ممکن نیست. روحم تو که توی لجبازی از مامانت هم داری جلو میزنی. باشه برو، اما زود برگرد. بابا شما ازم عصبانی که نیستی؟ نه پسرم اصلا، برعکس خیلی خوشحالم. تو خیلی مسئولیت پذیری پسرم. بریم. شما چرا مانع شدین مومنه بیاد اینجا؟ مامان اینجا خونه اونه. همسر قانونی روحامه. پسرت عاشق اون شده. پس چرا هی دارین مانع خوشبختی این دوتا میشین؟ من که واقعا درک نمی کنم. این همه اتفاق افتاده ولی هنوز سرز فکر شما عوض نشده؟ اوروج، تو دیگه خیلی داری صحبت میکنی. ساکت باش. بذار فکر کنم ببینم باید چی کار کنم. این مشکل تو نیست، مشکل منم هست. تو حواست به خونه خودت باشه. همین که یه ذره حواسم ازت پرت روحام میشه تو جایگاهتو فراموش میکنی. با جبار حرف زدی؟ دخترم اون اگه به تو زنگ نمیزنه تو باید بهش زنگ بزنی.
ببین عروج، زندگی مشترک خیلی پستی و بلندی داره، یادت باشه. ولی باید بدونی که چطوری زندگی تو عاقلانه مدیریت کنی. من به هیچ کسی زنگ نمیزنم. اون مدیریت عاقلانه رو که از من توقع دارین و منم از شما توقع دارم. عروج خانم، بله. اینو پستچی آورده برای شماست. چیه؟ سند طلاق. این چی دخترم؟ این چی دخترم؟ یه روزی این اتفاق می افتاد. چرا آخه عروج؟ چرا؟ اصلا امکان نداره. من نمیذارم این اتفاق بیفته. من نمیذارم این اتفاق بیفته. جبار، من خودم با جبار حرف میزنم. اون نمیتونه این کارو بکنه. اون پسر برادرمه. من اونو بزرگ کردم، باسوادش کردم. اون دوتا خیلی به من مدیونن، خیلی. چرا همه این لطفای منو فراموش کردن؟ پیوندها با لطف پیش نمیرن، اونا با عشق و محبت پیش میرن. یعنی من اون دوتا رو دوست نداشتم؟ دوستشون داشتیم، ولی بین ما دوتا هیچ وقت محبتی نبوده. فقط یه قرارداد بود که اونم تموم شد دیگه. جبار دیگه به من هیچ نیازی نداره. لطفاً باهاش حرف نزنین. فقط منو تحقیر میکنین. بگو ببینم خوشگله. یعنی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم، آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌ش رو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. چای ریختم. بذار بعدن میخورم. یه چیزی بگم. آره بگو. تا الان باید کنار عروج باشی راهام. شاید این الان دشوارترین دوره زندگیش باشه. اگه الان کنارش باشی بهش قدرت تحمل میدی. تو چی میگی؟ یعنی من خودم اینا رو نمیدونم؟ من چه جوری باهاش روبرو بشم؟ تو میدونی همه اینا همش به خاطر من اتفاق افتاده. اگه تو با فضل ازدواج میکردی خب برای عروج این اتفاق نمیافتاد. اگه الانم میشه کاریش کرد خب الان چی میتونه بشه؟
تو منظور چیه؟ اگه با ازدواج کردن فزه زندگی عروج... ساکت شو مومنه. دیگه حرفای مزخرف نزن. ببینم مومنه، تو دیوونه یا عشق من برات مسخره بازیه؟ ها؟ میدونی تو با مامان هیچ فرقی نداری. برو دیگه تنهام بذار. روحام بگو، میشنوم. عصبانی میشی، زشت میشی. باشه زشتم، حالا چرا نمیری؟ برو. نمیرم چون تو رو به سختی به دست آوردم. پس چرا این حرف رو میزنی؟ دیگه ازم عصبانی نیستی؟ دیگه از این حرفا نمیزنی؟ جبار، من اصلا نمیفهمم. تو خیلی کارتو دوست داری یا از من فرار میکنی؟ به هم بگو بدونم تا توقعات منم کم بشه. چه جالب. تو توقعم داری عروج؟ من که فکر میکردم تو انقدر قوی هستی که به کسی نیاز نداری، مخصوصا من. به دیگران نیاز ندارم ولی تو همسرمی و این فرق میکنه. من با تو ازدواج کردم، معلومه که بهت نیاز دارم. بی خیال عروج، اینجوری مثل زنای خونه دار قدیمی حرف نزن. بهت نمیاد. این خیلی ساده است. تو از زندگیت لذت ببر و بذار منم به کارم برسم. ببین، من تو مشکلات شخصی تو که دخالت نمی کنم. توی مسائل خانوادگیت هم همینطور. خب تو باید دخالت کنی. حداقل اینجوری بفهمم که من و تو با هم یه رابطه‌ای داریم. نه، قبول ندارم. هر کسی تو زندگیش یه حریم خصوصی باید داشته باشه. به هر حال داره دیرم میشه. در ضمن فردا توی جشن عروسی فامیلیت نمیام. منم بهت نیاز ندارم. حالا چطوره؟ خوبم. من خیلی واسه تو ناراحتم. تو چرا ناراحتی؟ آخه تقصیر تو چیه؟ من همیشه فکر میکردم تو به جبار علاقه ای نداری. منم همین فکر رو میکردم. میدونی راهم، فرضی با مامان برای مومنه دعوا میکردی، من خندم میگرفت. ولی الان دیگه خوب فهمیدم که تو زندگی هر آدمی بعضی چیزا دست خود آدم نیست. جبار هیچ وقت عاشقم نشد راهم. شاید منم ازش توقع بی جایی داشتم دیگه. اگه تو میخوای من باهاش حرف بزنم، فعلا که فقط برگه رو فرستاده. تو به خاطر من میخوای بری از جبار عشق گدایی کنی؟ منم اون صدقه رو ازش قبول کنم؟ به نظرت من همچین آدمیم؟
خب نه، اما من هیچ وقت تو رو اینجوری شکست و تاخون ندیده بودم. من خوبم. تو نگران من نباش. من خوبم. نگران نباش. من خوبم. من خوبم. من خوبم روحم. این احساساتی بودن عروج اونو به این روز رسونده. جبار داره درست میگه. عروج تلاشی برای رابطش نکرده. حتما به دیدن جبار رفته بودین. آره، بهش گفتم که از طلاق صرف نظر کنه. خب اون چی گفت؟ یعنی سر اینکه جبار از طلاق منصرف بشه باشه معامله‌ای کردین؟ تو چرا بیش از حد واکنش نشون میدی؟ اصلا میدونی من چقدر ناراحتم روحام؟ این لکه طلاق که قراره رو پیشونی عروج بخوره چیز عادی واسه ما نیست. تو اینو عادی میدونی؟ خیلی حرف بزرگی هم نیست. مگه همین چند روز پیش نبود که شما واسه خودتونم این تصمیمو گرفته بودین؟ چیزی که برای شما مؤمنه باید عادی باشه، چرا باید فکر کنم که برای عروج غیر عادیه؟ دیگه بس کن روحام. این حرفای طعنه‌آمیزتو تموم کن. تو داری بیش از حدت حرف میزنی. باشه چشم، بیخیال. پس نتیجه چی شد؟ ازدواج با فزه یا سهمی از داراییتون؟ هرچی مال عروج هست رو جبار میتونه خیلی راحت صاحب بشه، اما خوشبختی دائم عروج الان توی دستای توه. مامان بیخیال، من میرم. کجا میری؟ اونجا که خونه ای تو نیست. اونجا فقط خونه ی زن عقدی توه. اصلا مردم چی میگن؟ اونا چی فکر میکنن؟ من واسه حرف مردم وقت ندارم. شما به فکرش نباشین. 2 روز دیگه عابد ازدواج میکنه. من مسئولیتمو نصف ول نمیکنم. خداحافظ. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. این تصمیمتون رو شکست. عروج الان اون آدمی نیست که قبلا بود. بعد رفتن تو اون حس کرد که نمیتونه ازت راحت جدا بشه. الان چی کار میشه کرد؟ هر کاری که عروج بهتر شه. ببین، هنوزم همه چی دست خودته. خیلی سخته. من اونقدر خودخواه نیستم که به خاطر خوشحالی خودم فزه را اذیت کنم. جبار مقصر تمام ناراحتیای فزه منم. تو چرا تاوان اینو از عروج پس میگیری؟ اینم که یه جورایی خودخواهی شد که برای خوشحالی فزه به عروج غمه به این بزرگی بدی. الان دیگه مرور کردن حرفای گذشته فایده ای نداره. این که بخوای توی یه رابطه زوری بمونی رو تو بهتر از من میدونی. من فقط اینو میدونم که این رابطه زوری الان برای عروج ارزشمند شده. تو اگه بخوای همه چی میتونه مثل قبل بشه. لطفاً یه بار دیگه هم بهش فکر کن. ببینم تو هم واقعا میخوای مثل قبل بشه. آره، چرا که نه؟ اون خیلی منتظرته. تو واقعا میخوای که تو و فزه با هم باشی؟ جواب بده. من میرم. اینجا چی کار میکنی؟ اومدم جبار رو ببینم. هیچ فایده ای نداره. میدونی فزه، من با یه دختری ازدواج کردم که همیشه فراتر از نفع و ضرر خودش فکر میکنه. حتی منم مجبور میکنه که همچین فکری داشته باشم. من دارم از اون خوشحال کردن عزیزامو یاد میگیرم. پس تو هم با خودت فکر کن که بین خوشحالی عروج و جبار
تو چه نقشی داری؟ داداش جبار و عروج اگه خودشون با هم خوشحال می بودن بینشون هیچکی نمیتونست بیاد. همونطور که بینه تو و مومنه کسی نتونست بیاد. مراقب خودت باش. منو نگاه کن، یه چیزی بگو. ما یه چیزی واسه گفتن مونده. یعنی چیزایی که تو به عمه گفتی و حرفایی که به عروج زدی همش دروغ بود؟ کی شکستشو قبول میکنه؟ کی حاضر میشه باختشو تو زندگی قبول کنه؟ من همون کاریو کردم که تو هم اگه جای من بودی میکردی. شکست خودم و گردن یکی دیگه انداختم. همیشه هم همین کارو میکنم، چون شکست خوردن یاد نگرفتم. تو چت شده؟ داری چی کار میکنی؟ ببین، من اگه بخوام راحت میتونم این شکست تو به پیروزی تبدیل کنم. بین پیروزی و به دست آوردنش کلی فرق هست. اینو تو داری میگی؟ که همیشه سر هر چیزی لج کردی؟ من همه خواستهاتو برآورده نکردم؟ کاش برآورده نمی کردی. ما چرا داریم واسه این چیزا بحث میکنیم؟ فقط به هم بگو ما کی از اینجا میریم، چون من نمیخوام دیگه اینجا بمونم. اینجا حس خفگی به من دست میده داداش. واقعا داره حس خفگی به هم دست میده. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم دن این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. سلام علیکم. آقا، سرویس های طلایی که توش سرخ داشته باشن داریم؟ این قشنگه، ببین رنگ سرخم داره. با لباسم خیلی ست میشه. الو؟ کجا موندی آبده؟ از کی که زدی بیرون دیگه خریدات باید تموم شده باشه. خب اومدم خرید عروسی، طول میکشه دیگه. باشه تا یه ساعت دیگه میام. لطفاً زودتر برگرد، من باید برم بیرون. خب سمی هم که نمیتونم با خودم ببرم. مامان جدید سمی کجاست؟ چرا پیش اون نمیذاری؟ آبده؟ باشه معذرت میخوام، ببخشید گوشمو کشیدم. من یه ساعت دیگه میام. زودتر بیا. خداحافظ. آبده، نظر تو چیه؟ به نظر من مومنه دیگه نباید تموم وقتشو واسه سمی بذاره. من روحامو خیلی خوب میشناسم. نمیدونم این دوتا میخوان چی کار کنن. به نظر من این مسئله فقط یه راه حل داره. روحام باید مومنه رو ببره خونه خودش تا خاله بتول دیگه نتونه اذیتشون کنه. داداش اینو نشون بدی. میشه آینه بیاری؟ آره قشنگه، اینم خوبه مگه نه؟ عالیه. شنیدم که یه موبایل همراهت داری.
میخوام یه زنگ بزنم. میخوای زنگ بزنی؟ پول داری؟ آی پسر بیعقل، برو اونجا زنگ بزن. پشه برو. بردار خاله. الو، قاسمم خاله. من خیلی وقت ندارم، گوشی رو قطع نکن. حرفمو با دقت گوش کن خاله. من دیگه نمیتونم بیشتر از اینجا بمونم. خاله دارم بهت میگم منو هر چه زودتر از اینجا بیار بیرون، وگرنه من میدونم چی کار کنم. تو یه وکیل خوب بگیر و بهش بگو که ثابت کنه اون فیلم اشتباه بوده و تموم. ببین خاله، اگه من تو چاه بیفتم تو رم با خودم میکشم تو چاه ها. میشنوی خاله؟ خونت و طلات و همه چی تو میفروشی، من نمیدونم. فقط به وکیل بگو هر چه زودتر من از اینجا آزاد کنه. تو مگه شرم و حیا نداری پسرهان؟ یا نکنه همشو قورت دادی؟ تو کیو داری تهدید میکنی؟ اصلا شرم و حیا سرت نمیشه ها. من خالتم، فهمیدی؟ یا فکر کردی من از دور و دستم که برات کار میکنم؟ بیشور. تو داری از کدوم چرا حرف میزنی ها؟ با این تهدیدت برو به درک. احمق. تو هر کاری که کردی باید تاوانشو پس بدی. همه ی عمرتو باید تو زندون بپوسی، اونم با شهادت من. ببین خاله، این مسخره بازی رو تموم کن. منو از اینجا بیار بیرون، من الان بهت نیاز دارم. من همون کاریو میکنم که تو لیاقتشو داری. مردم راست میگن. از بچه یکی دیگه نباید انتظار وفاداری داشت. خوب گوش بده ببین چی میگم. اگه دوباره به من زنگ بزنی تهدیدم کنی ها، میام زندون یه جوری تو دهنت میزنم که واسه همیشه لال بشی. بی غیرت. خاله. الو. نمیدونم با خودش چه فکری کرده. هم منو نابود کرد، همین خونه رو خراب کرد. آبرو واسم نذاشت. آی پسر، میخوای به همه ی پاکستان زنگ بزنی؟ گوشی رو بده. احمق. خالش حسابه چه رسیده تبلک. دهنتو ببند. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. خدا رو هزار بار شکر، امروز دختر دومشم میره خونه بخت. آره بابا، بده که میره خونه یه بخت. ولی تا وقتی که مامان برای مومنه در اون خونه رو باز نکنه، مومنه اونجا بر نمیگرده. اینجوری نیست پسرم. الان بطول اونطور که تو فکر میکنی دیگه نیست. درسته که جلوی تو به روش نمیاره، ولی خب اینو بدون اون از ته دلش میخواد که تو مومنه دوباره برگرده. ولی من اینطوری فکر نمی کنم. پسر خوب، به حرف من اعتماد کن. چرا این حرف رو تو چشمای من نگاه نمی کنیم بگین؟ این طور چشم تو چشم حرف زدن و فقط با مومنه باید انجام بدی، فهمیدی؟ تا چی میگی مومنه ره؟ بله. من نفهمیدم که چی داشتین میگفتین. با تو زندگی کرده، الان اینم زرنگ شده. اینو که کاملا درست گفتین. خب دخترم، همه چی رو برای؟ بله بابا، همه چی. من با فازه حرف زدم، قرار امشب خطبه یغدو بخونم. ممنونم بابا. تو چشمات اشکه؟ اشک شوقه بابا. عابده همیشه رویای همچین جشنی رو داشته. اینا همش به خاطر شما ممکن شده. من نمیدونم چطور باید ازتون تشکر کنم. اگه الان بابات میبودم اینطوری ازش تشکر میکردیم؟ نه خیر. پس دیگه از این حرفا نزن.
خیلی خوب، برو به کارت برس. باشه. برو حاضر شو. خب پسر. بله. همه خوب پیش میره؟ بله خدا رو شکر. آبجی تو هنوز حاضر نشدی که. الان حاضر میشم. مگه چقدر وقت میخواد؟ تو حاضر شدی؟ داری چی کار میکنی؟ آرایشت خراب میشه. دارم. آفتاب از کدوم طرف در اومده؟ راستش میخواستم عمو عرفان و داداش روحامم بیان، ولی خب خجالت کشیدم بهشون بگم. عمو عرفان در حق بابا دوستیشو خوب ادا کرد مگه نه؟ و داداش روحام در حق تو محبتشو. نمیدونم کی اون روز میرسه که برات جشن بگیرم و تو رو توی لباس عروسی ببینم و کی این دوری بینتون تموم میشه. عروسی؟ چت شده آبده؟ مگه چند بار باید ازدواج کنیم؟ در ضمن آبجی، رابطه بین من و روحام یه رابطه دلیه. این دوریا برای من اهمیتی نداره. ولی واسه داداش روحام مهمه نه؟ اون نه تنها به عشق تو که به بودن تو هم نیاز داره. پس از امروز این اتاق مال شما دوتا. به هم قول بده خواهر که از این به بعد سمی رو پیش خاله فهیمه بخوابونی. تو هم دیگه باید زندگی تو شروع کنی مگه نه؟ آبده، اون فقط به خاطر ازدواج تو اومده اینجا. برای همین گذاشتم بیاد، وگرنه نباید اینجا بمونه. منم نمیخوام که بیشتر بمونه. آبجی، خب اون میتونه واسه تو یه خونه جداگانه بگیره. تو هم باید باهاش بری. تموم. آبده الان که وقت این حرفا نیست دختر. فعلا مسئله مهم دیگه ای داریم. خب گوش کن. تو داری ازدواج میکنی، خونه خودت که بری، اون وقت میشینیم فکر میکنیم که چی کار کنیم. باشه؟ منم حاضر شدم. خوب شدم یا نه؟ شما خیلی خوشگل شدین ماشاءالله. نظرت چیه؟ راستی عزیزم، لباس سمی رو من عوض کردم و خوابوندمش. مهمونه اومدن. شما هم زودتر بیاین. کار خوبی کردین. منم داشتم میومدم بهش سر بزنم. کاری تموم شد؟ آره حاضرم. باشه زود بیاین. لطفاً به حرفایی که زدم حتما فکر کن. خیلی خوب باشه. حالا اخماتو باز کن. خبر تازه. طبق خبری که به دست ما رسیده، امروز صبح مقابل دادگاه در یک حمله مسلحانه یک زندانی زخمی و یک زندانی موفق به این شد که از دست ماموران فرار کنه. پلیس هنوز در این مورد اطلاعات کافی نداده است. طبق آخرین آماری که در اختیارمان گذاشتن، گفته می شود که این زندانی متهم به قتل شوهرخاله خود می باشد و در کنار این به دزدی و اذیت و آزار خیابانی نیز متهم شده است. مجرم از منطقه حیدرآباد است. खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियाँ, होती ना आसान रब्बा याद भुलानियाँ। DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.